امشب در 24 تهدید سپاه پاسداران علیه شناورهایی که بدون هماهنگی از تنگه هرمز عبور می‌کنند. همزمان وزرای خارجه آمریکا و عمان بر عبور بدون پرداخت عوارض از این آب را تاکید کردند. واکنش قالیباف به سخنان ترامپ درباره فروش غلات آمریکایی به ایران. رئیس مجلس میگه تنها محصول آمریکایی برای جمهوری اسلامی بی‌اعتمادیه. و هشدار تازه سازمان جهانی مبارزه با شکنجه. گزارش این سازمان میگه جمهوری اسلامی از شکنجه به عنوان ابزار حکمرانی استفاده میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با کشمکش‌ها در تنگه هرمز بر سر عبور کشتی‌ها، داده‌های سرویس ردیابی دریایی مارین ترافیک نشون میده دست کم 3 نفتکش که در حال خروج از خلیج فارس بودن تغییر مسیر داده و بازگشتند. 3 نفتکش دیگه هم مسیرشون رو به سمت آبهای شمالی نزدیک سواحل ایران تغییر دادن. همزمان ساعتی پیش به گزارش وال استریت ژورنال 2 مقام ارشد آمریکایی گفتن نیروی دریایی سپاه یک کشتی باری با پرچم سنگاپور رو در تنگه هرمز هدف قرار داده. این در حالی که سپاه پاسداران پنجشنبه در پیامی رادیویی به شناورها هشدار داده بود عبور از تنگه هرمز فقط با مجوز نیروی دریایی سپاه و از مسیرهای تعیین شده امکان پذیره. Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Persian Gulf and Oman Sea. This is Sepah Navy warning. Transiting in the Strait of Hormuz is only possible with Sepah Navy permission and on designated routes. If any vessel attempts to transit in the strait without our permission or AIS off or outside of the designated route, it's responsible for any consequences of any danger. This is Sepah Navy out. سازمان دریانوردی سازمان ملل هم گفته اجرای طرح موقت تخلیه کشتی‌ها و دریانوردان گرفتار در تنگه هرمز رو بعد از حمله به یک کشتی به طور موقت متوقف کرده. این در حالی که در بحرین شورای همکاری خلیج فارس در نشستی با حضور وزیر خارجه آمریکا اعلام کرده بود هر گونه تفاهم در منطقه باید امنیت خلیج فارس و آزادی ناوبری رو تضمین کنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میرسه که اون نقطه اتصال اصلی این تفاهمنامه اولی که دست کم باز شدن تنگه هرمز بود هم الان از سمت ایران با چالش روبرو شده. همینطوره، اقداماتی که جمهوری اسلامی از روز گذشته در تنگه هرمز انجام داده مغایر هست با اون تعهدی که در یادداشت تفاهم داده در رابطه با تنگه هرمز. در ازای باز کردن تنگه هرمز ایالات متحده آمد محاصره دریایی رو برداشت. محاصره دریایی زودتر از باز شدن تنگه هرمز برداشته شد. جمهوری اسلامی در این روزها میلیون‌ها بشکه نفت از انتهای خرداد تا الان تونسته که صادر بکنه و اتفاقی که افتاد روز گذشته که آغازگر این تنش‌ها، این پیام‌های اخطاری که پخش کردی بود و بعد منتهی شد به شلیک موشک به این تانکری که الان داریم راجبش صحبت می‌کنیم، این بود که سازمان بین‌المللی دریانوردی آمد یک مسیر فرعی معرفی کرد که خیلی وارد عمان میشد این مسیر و این یک مسیر جایگزین اعلام شد برای اون انبوه تانکرها و کشتی‌هایی که در خلیج فارس برای بیش از 100 روزه که اسیر شدن. اونجا یک ترافیک بزرگ دریایی ایجاد شده برای اینکه اونجا رو بتونن تخلیه بکنن، خلوت بکنن، مسیری رو باز بکنن. این رو اعلام کردند که مسیر فرعی است. گفتند که با ایران هم هماهنگ شده، یعنی روشن نیست که از جانب جمهوری اسلامی چه کسی با این سازمان بین‌المللی دریانوردی هماهنگی‌ها رو انجام داده. این سازمان گفته بود با تمامی کشورهای منطقه، با عمان، با ایران، با ایالات متحده هماهنگ شده برای باز شدن این مسیر. این مسیر باز شد، از اونجا تانکرها شروع کردن. اعداد و ارقام همینطور داره میره بالاتر، تعداد تانکرهایی که داره عبور میکنه، تا اینکه سپاه آمد اعلام کرد که اخطار داده که این تانکرها نباید از اون مسیر عبور بکنن
گفتند که رسیدیم به یک شلیک که الان وال استریت ژورنال داره به نقل از مقام‌های آگاه آمریکایی میگه از سمت سپاه بوده. مشخصاً تانکری در ام القصر عراق از اونجا شروع کرده مسیر خودش رو که بره به سمت سنگاپور، پرچم سنگاپور داشته، بدون اینکه اخطار بدن، بدون اینکه هیچ گونه پیام اضطراری روی رادیو دریافت بکنه. این تانکر که اسمش اور لاولی هست رو اینها زدند. جلودار بوده، سردمدار بوده، 3 تانکر دیگه پشتش می اومدن، سرعتش بالاتر بوده. این رو که زدن، 3 تانکر دیگر برگشتن. سپاهیان مدعی هستند که 5 تانکر رو تونستن برگردونن. این تنش ها ادامه داره. سوالات معتبری که ایجاد میشه اینه که اگر جمهوری اسلامی گفته که تنگه رو باز میکنم، چرا نیاز به این شده که مسیر جدید دریایی تعریف بشه؟ اگر مسیر جدید تعریف شده به این خاطر که عملیات مین‌روبی سریع نبوده، چرا سپاه از این مسئله خوشحال نیست و چرا همه اینها داره زمانی اتفاق میفته که آقای روبیو در منطقه است؟ از 12 ژوئن تا امروز جمعه، فردا میشه 2 هفته که جمهوری اسلامی به تانکر شلیک نکرده بود. چرا در حین این سفر انجام شده؟ اختلافات بین جمهوری اسلامی و عمان سر تنگه هرمز چه میتونه باشه؟ این همه سوالات معتبر هست. آقای روبیو در سفرش به خاورمیانه زیاد راجع به تنگه هرمز صحبت کرده. بریم بشنویم بخشی از صحبتاش رو. تنگه هرمز یک آبراه بین‌المللی است. این آبراه متعلق به هیچ کشور خاصی نیست. این یکی از اصول بنیادین نظم جهانی امروز است. اگر بپذیریم کشوری صرفاً به این دلیل که یک آبراه بین‌المللی در نزدیکی آبهای سرزمینی آن قرار دارد بتواند برای عبور از آن هزینه دریافت کند، در آن صورت این رویه میتواند در سراسر جهان گسترش پیدا کند. اگر امروز یک کشور تصمیم بگیرد برای استفاده از یک آبراه بین‌المللی پول بگیرد، چه چیزی مانع از آن خواهد شد که فردا کشورهای دیگر نیز محدودیت‌های مشابهی بر مسیرهای آبی نزدیک خود اعمال کنند؟ نتیجه چنین وضعی چیزی جز هرج و مرج نخواهد بود. بنابراین این موضوع غیر قابل قبول است. فرقی نمی‌کند نام آن را عوارض عبور بگذارید یا هر عنوان دیگری. واقعیت این است که هیچ کشوری حق ندارد برای استفاده از آبراهای بین‌المللی هزینه دریافت کند و این هرگز نمی‌تواند بخشی از یک توافق قابل قبول باشد. فرداد، همونطور که داریم از این صحبت ها میشنویم، مسئله اصلی اون ترتیبات ایرانی است. اون چیزی که قالیباف توصیفش میکنه عوارض گرفتن تحت هر عنوانی. وال استریت ژورنال گزارش رو منتشر کرده، میگه جمهوری اسلامی به دنبال این هست که یک نظام حقوقی جدید اونجا تشکیل بده، اگرچه که نمیتونه عوارض عبور و مرور دریافت کنه مثلا کانال سوئز یا کانال پاناما. به دنبال این هستش که یک چیزی شبیه تنگه داردانل در ترکیه، اونجا ترکیه میتونه عوارض رو دریافت کنه. بحث حقوق پیچیده‌ای داره. این جمهوری اسلامی به دنبال این هست که کار مشابهی رو انجام بده. با طرف‌های مختلف در خلیج فارس هم صحبت کرده، با چین هم صحبت کرده، با آمریکا هم صحبت کرده که یک عوارضی رو اونجا مثلا به عنوان اینکه اگر فانوس دریایی وجود داره، اگر که من اونجا کشتی‌هایی داشته باشم که پزشک داشته باشه، کسی که میخواد اونجا رد بشه مشکلی براش پیش اومد، من پزشک در اختیارشون قرار بدم. تحت همه این مسائل جمهوری اسلامی به دنبال این هست که بتونه پولی دریافت کنه و به نظر میرسه همه این مشکلاتی که در 24 ساعت گذشته شاهدش بودیم اختلافات سر این هاست. مشخصا به این خاطر که عمانی ها از روز گذشته اعلام کردن که عوارضی دریافت نخواهد شد. همین صبح امروز آقای عراقچی با بوسعیدی همتای عمانی خودش در رابطه با تنگه هرمز تنش‌ها صحبت کرده. بحث عوارض، بحث دریافت پول از سمت جمهوری اسلامی داره دنبال میشه. ما میدونیم یادداشت تفاهم به جمهوری اسلامی اجازه میده که با عمان، با کشورهای عاشق خلیج فارس صحبت بکنند، ببینند که میخوان چه بکنند. جمهوری اسلامی به دنبال اینه که از همین پول‌ها سالی 40 میلیارد دلار درآمد کسب بکنه. حتی به کشورهای عرب هم پیشنهاد داده شما هم میتونید بیاین سهمی بگیرید. به آمریکا هم پیشنهاد داده که سهمی بگیریم اگر همگی جمع شیم و بخوایم چنین عوارضی رو دریافت کنیم. ولی این سفری که آقای روبیو انجام داده به نظر میاد یک مقدار داره این ایده رو به عقب میرونه. روی کشورهای عاشق خلیج فارس اثرگذاری ایجاد کرده. داریم مثالش رو روی عمان میبینیم که بحث دریافت پول رو ملغا بکنن. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از کاخ سفید با ما. وزارت خارجه عربستان هم در نشست شورای همکاری خلیج فارس بر حمایت از راه حل‌های سیاسی و تضمین امنیت کشتیرانی و آزادی تردد در منطقه تاکید کرد. همزمان عباس عراقچی گفته گفتگو با عمان درباره چارچوب مدیریت و خدمات دریایی در تنگه هرمز ادامه داره و این روند با دیگر کشورهای همسایه هم پیگیری میشه. حسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون به ما پیوسته. آقای آشور، همین اول
کار هنوز این تفاهم نامه امضاش خشک نشده، هرچند امضاش دیجیتال بود. به نظر میرسه که ایران در مورد این عبور و مرور کشتی‌ها در تنگه هرمز داره معضل ایجاد میکنه، ولی از یک طرف هم به نظر ظاهراً یک اتفاقی داره میفته که جمهوری اسلامی رو نگران کرده و اون عبور بیشتر این کشتی‌ها از بخش جنوبی تر تنگه هست در آبهای ساحلی عمان. بله، اول میخوام اینو بگم که اصولا هر کسی اگه فکر میکرد که ایران مثلا به خاطر اینکه توافقنامه اجرا شده بیاد فوراً اجازه بده که کشتی‌ها عبور بکنن بدون اینکه هیچ مشکلی ایجاد بکنه، به طبع اون ساده لوحی بود. چرا؟ چون همزمان با اون درخواست‌های اینها در لبنان در واقع انجام نشده، همچنین درخواست‌های اینها برای اینکه گرفتن پولشون که در واقع آمریکایی‌ها اجازه نمیدن که اینها بگیرن، این رو هم در واقع به طور کامل انجام نشده. برای اینکه بتونن چانه زنی بکنن در آینده، حداقل برای این دلیل، حالا دلایل دیگری هم ممکنه داشته باشن، اینها واضح بود که مشکلاتی هر از چندگاهی ایجاد خواهند کرد. الان همونطور که هم گزارشگر شما اشاره کرد، آقای روبیو در منطقه هستش، در این زمینه داره صحبت میکنه. برای اینها میخوان هم نشون بدن که قدرت این رو دارن هنوز با وجود این توافق که این منطقه رو ببندن. این که صحبت شده که ما توافق نامه‌ای داریم یا تفاهم نامه‌ای داریم برای 60 روز، به معنای این نیست که ایران حالا بیاد به طور کامل در واقع به این پایبند باشه، بخاطر که طرف‌های دیگر هم تفسیر دیگری دارن. یعنی آمریکایی‌ها تفسیرشون از ایران در مورد این تفاهم‌نامه متفاوت هست، اسرائیلی‌ها هم متفاوت هست. هر کدوم از اینها حرفی که میزنن در واقع 80% اون چیزی که در این توافقنامه هست رو همه قبول دارن، حدود 10 تا 20% رو تفسیر مختلف در موردش دارن و به این پیش بینی میشد که اینها در واقع هر کدومشون در جایی که میتونن بیان در واقع کاری رو که لازم میبینن انجام بدن. الان ایران داره اون کار رو میکنه که بتونه در واقع در بقیه موارد هم مذاکره بکنه. اینکه ایران بیاد در آینده اینجا مثلا از کشتی‌ها عوارض بگیره احتمال زیاد امکان پذیر نخواهد بود، به خاطر اینکه قوانین بین‌المللی این اجازه نمیده و هیچ کشوری احتمالاً همه علیهش متحد خواهد شد. به عنوانی که الان مثلا آمریکایی‌ها با اروپا اختلاف دارن، بین آمریکا و اسرائیل اختلاف هست، کشورهای عربی حتی ناامید هستن از حمایت آمریکا در زمان جنگ با ایران. اختلافاتی که بین اینها وجود داره در صورتی که ایران اینو بتونه عملی بکنه در واقع از بین خواهند رفت و همه علیه ایران متحد خواهند شد. و به این فکر من این هستش که در واقع ایرانی‌ها این رو به عنوان گامی برای مذاکره استفاده می‌کنن و احتمال زیاد حداقل بعضی‌ها در رأس جمهوری اسلامی می‌دونن که این در عمل اجرا نخواهد شد، اما در این مرحله مذاکرات احتمالاً اهرم فشار بسیار مهمی، در واقع تنها اهرم فشاری هستش که دارن. در این لحظه که صحبت می‌کنیم ظاهراً موضوع ایران خیلی موضوع فقط تعرفه نیست. هم میبینم که شهرام خلدی تحلیلگر مسائل خاورمیانه و پژوهشگر تاریخ خاورمیانه روابط بین الملل هم از آنتاریو به ما پیوسته. خوش آمدید آقای خلدی. اینو از شما بپرسم، به نظر میرسه که در این مقطع ایران خیلی دغدغه دست کم در این 60 روز دغدغه گرفتن عوارض نداره، اما نگران از این هستش که کریدور جدیدی باز شده در بخش جنوبی تنگه هرمز از طریق آبهای عمان و بیشتر نگران اینن ظاهرا که این کشتی‌ها دارن عبور مرور میکنن. توافق هم همین بوده ولی هیچ هماهنگی با تهران ندارن و شاید نگرانن که دستشون تو پوست گردو بمونه. دقیقا همینطور قربان، خدمتتون درود میفرستم خدمت جناب آشور و مردم دلاور ایران. عرض کنم به حضورتون که ببینید مسئله همون هست و از روی تفسیرهایی که عالی‌ترین مقامات آمریکایی توی این 2-3 هفته اخیر در گفتگوهای خصوصیشون حالا به شکل‌های مختلف دادن از این تفاهم نامه، مشخص هستش که این تفاهم نامه در مورد مسئله اتمی درباره هیچ کدوم از این مسئله ها نیست در درجه اول، حتی درباره تحریم ها هم نیست. مسئله درباره این هستش که تنگه هرمز باز بشه. اگر رفتار مثبتی از جمهوری اسلامی دیده شد که اطمینان حاصل بکنه برای متحدان آمریکا در منطقه و ایالات متحده که اینها دارن رفتار خوبی از خودشون نشون میدن، به تدریج اون مسائل دیگه
انجام بشه، مجوز برای نفت، آزاد شدن بعضی از پولهایی که اینها دارن اینور اونور و مسائل دیگه. باز شدن تنگه هرمز خب طبیعتاً یک در واقع تیغ دولبه است برای جمهوری اسلامی. چرا؟ برای اینکه حتی با بستنش اینها باعث شدن که کشورهای عربی برن دنبال راه حل‌های دیگه و دور بزنن و این در تاریخ دنیا بی سابقه نیست. وقتی که ناصر اومد کانال سوئز رو ملی اعلام کرد و بعد جنگ‌های مختلفی توی اون قضیه اتفاق افتاد، این باعث شد که اون وقت کره جنوبی و ژاپن برن دنبال درست کردن سوپر تانکرها که کل قاره آفریقا رو دور می‌زدن یا اینکه اصلا از کانال سوئز عبور نمی‌کردن. این باعث شد که در واقع درآمد مصر از کانال سوئزی که طبق تمام عرف معتبر و شرکت مربوطه پولی که میگرفت درآمدش به شدت کاهش پیدا بکنه و این یکی از انگیزه های پرزیدنت انور سادات بود که در واقع کمپ دیوید رو امضا بکنه، برای اینکه حتی اون موقعی هم که کانال سوئز باز شده بود و جنگ نبود، تعرفه‌ای که شرکت‌های بیمه تحمیل می‌کردن بر هر کشتی که از کانال سوئز عبور بکنه تعرفه‌های بسیار سنگینی بود. همین اتفاق داره برای تنگه هرمز میفته. حتی اگر جمهوری اسلامی بگه که من کاری ندارم با این قضیه مسیر دوم ایجاد شدن از نزدیکی طرف عمانی، کماکان بیمه هایی که تحمیل خواهد شد بر محموله هایی که باید عبور بکنه از تنگه هرمز از نظر اقتصادی به صرفه نخواهد بود. بنابراین به نظر من میرسه که مسئله فقط خوشرفتاری جمهوری اسلامی یا پیامدهای ناخواسته نیست. موضوع اینه که جمهوری اسلامی نمیتونه از این کارت هم به عنوان چوب و هم به عنوان هویج استفاده کنه، چون خودش هم به این تنگه هرمز وابسته است. آقای عاشور، آقای خلدی از این موقعیت تنگه هرمز به عنوان کارت یاد کرده. آیا فکر میکنید که این کارت رو جمهوری اسلامی بیش از حد بازی کرده به اندازه‌ای که الان ممکنه دیر یا زود براش بسوزه و دیگه اون ارزش جریان جنگ و حتی این اواخر رو نداشته باشه براشون؟ نه، من فکر نمی کنم که بیش از هر از تا الان استفاده کرده باشه. همونطور که اشاره کردم، اگر در دراز مدت از این استفاده بکنه باعث اتحاد دیگران علیهش خواهد شد. یعنی اختلافاتی که بین کشورهای عربی، آمریکا، اسرائیل و اروپا بین خودشون وجود داره سر جنگ با ایران یا سر توافق با ایران، حتی همه اینها کنار گذاشته خواهد شد و همه علیه ایران متحد خواهد شد. یعنی من نمیدونم که تا چه حد در واقع چه کسی در رأس قدرت در ایران اینو درک کرده که اگر این رو زیادی از این کارت استفاده بکنن به ضررشون خواهد شد. اما در این مقطع با توجه به اینکه 60 روز مهلت داده شده به همه اطراف، فکر نمی کنم که از دستشون در واقع دارن زیادی بازی بکنن. فکر میکنم که دارن از این استفاده میکنن که به امتیازات دیگری برسن، ولی در نهایت مجبور خواهند شد که این رو باز بکنن. همونطور که اشاره کرد مهمان عزیزان، این که خود ایران هم باید از این استفاده کنه. بسته شدنش برای ایران هم خواهد بود. از طرفی تمایل ایران به بستنش حداقل. آقای عاشور، عذرخواهی میکنم خط ارتباطیمون با شما مختل شد، لحظاتی صدای شما منقطع شد. آقای خلدی، مشخصه که جمهوری اسلامی تمام تلاشش رو خواهد کرد که بتونه از این تنگه هرمز درآمدزایی بکنه. همکارم اشاره کرد حرف از چیزی در حدود 40 میلیارد دلار در سال میزنه که تقریباً 3-4 برابر پولیه که حتی مصری ها از کانال سوئز به دست میارن. میدونم که خب بیشتر جهان طبیعتاً باهاش مخالفت میکنه، اما تعداد کشورهایی هم که موقعیت این چنینی دارن بسیار محدوده. مراکش و اسپانیا است در جبل الطارق، سنگاپور و اندونزی در مالاکا و چند نمونه محدود دیگر. حالا بعضیاشون هم که دستاز مثل کانال سوئز و پاناما. آیا فکر میکنید که اگر از اون اهرم ترس و تهدید و زور و پهپاد و موشک و موارد دیگر استفاده بکنه، جمهوری اسلامی حتی اگر جامعه جهانی دلش نخواد میتونه تهران اونها رو مجبور بکنه که عوارضی پرداخت بکنن؟ ببینید قربان، جناب عاشور به این قضیه 60 روز اشاره میکنن. یک هفته از این 60 روز اوردی گذشته.
تا ما چشم به هم بزنیم 60 روز هم خواهد گذشت. الان ما در سالگرد جنگ 12 روزه هستیم. 60 روز واقعا زمان کمی هست در این معادلات بین المللی و جمهوری اسلامی بر اساس تفسیری که مقامات عالی آمریکایی از این تفاهم نامه دارن، این تنگه هرمز و باز شدنش رو دقیقاً تبدیل به استخوان زخمی کردن که اگر جمهوری اسلامی بیش از اندازه بخواد ازش سوء استفاده در واقع بخواد بکنه، اون وقت همه میرن دنبال راههای دیگه. عربستان سعودی، امارات، همه اینا حتی الان دنبال این هستن که نه تنها نفتشون رو از طریق زمینی و لوله بفرستن، به این فکر هستن همه که گاز رو از طریق زمینی و لوله بفرستن. اگر این اتفاق بیفته، اون وقت اتفاقا مصری‌ها هستن که از همه بیشتر میبرن، برای اینکه این میره به دریای سرخ و از اونجا از طریق کانال سوئز میره برای مثال به اروپا. حالا ژاپنی‌ها ممکنه مشکل پیدا کنن، اونم مشکلش قابل حله، برای اینکه میاد این طرف به در واقع دریای عرب و از اونجا فرستاده میشه، مگر اینکه جمهوری اسلامی بخواد از حوثی‌ها استفاده بکنه. مسئله کانال‌های دستساز و انسان ساخته رو فرمودید. این اجازه بدید در پیرو صحبت‌های خانم قرایی اینو اضافه کنم. کنوانسیون مربوط به داردانل در بین دو جنگ جهانی بسته شد به خاطر مسائلی که در جنگ جهانی اول سر تنگه داردانل اتفاق افتاد. بنابراین اون قضیه مقداری متفاوته. در مورد اسپانیا و مراکش هم فرمودید. بریتانیا 300 ساله که روی اون صخره جبل الطارق یک پایگاه دریایی عظیم داره. یعنی همچین نیستش که اسپانیا و مراکش هر کاری که خواستند بکنن. نیروی دریایی بریتانیا به هر حال از مجموع نیروی دریایی اسپانیا و مراکش بسیار نیرومندتر، توانایی‌های خودش هم نشون داده. حتی اگر اسپانیا بخواد روزی از ناتو بیاد بره بیرون، با بریتانیا میخواد چی کار بکنه. ببینید به نظر من مثالی که باید آورد اینجا مثال تنگه موزامبیک یا کانال مانش هست. مگه بریتانیا و فرانسه مسلط نیستن به کانال مانش؟ مگه تمام اروپای شمالی وابستگی نداره به کانال مانش؟ آیا اونها اومدن عوارض بگیرن در این 300 سال گذشته ازش؟ نه تنها نیومدن عوارض بگیرن که از جیب خودشون هم خرج میکنن برای اینکه نیروهای دریاییشون امنیتش رو اضافه بکنن، برای اینکه سود میبرن از اینکه این آبراه وجود داشته باشه. موضوع اینه که تا وقتی که جمهوری اسلامی مثل یک بازیگر نرمال نپیونده به تمام قرار و مدارهای بین المللی، به جای این که بخواد اخاذی بکنه و تنگه هرمز رو تبدیل بکنه به سرگردنه، میتونه بسیار میلیاردها، صدها میلیارد دلار میتونه منفعت ببره. مثلا همین عراق رو نگاه بکنید. چرا عراق باید عملا خودش رو بندازه طرف دیگر اعضای شورای خلیج فارس برای اینکه عوارض نده؟ برای اینکه عراق در واقع شکننده ترین و حساس ترین موقعیت رو داره در مورد خلیج فارس. اون دسترسی که دیگران به خلیج فارس دارند رو عراق نداره. اتفاقا عراقی ها بیشتر از همه از جهاتی، متاسفم که اینجوری باید بگم، پای جمهوری اسلامی روی گلوشونه و داره خفشون میکنه. بنابراین به نظر من میرسه که اگر قرار باشه که راه و چاهی باشه، همونجوری که در اون کنفرانس خبری خصوصی مقامات عالی آمریکایی برگشتن گفتن که خب یه کنوانسیونی درباره مسئله خلیج فارس و تنگه هرمز بسته بشه، همون بلایی سر ایران میاد که در مورد کنوانسیون دریای خزر اومد. برای اینکه اکثریت اون کشورهایی هستن که از هر جهت، از نظر زبان بین‌المللی، زبان فرهنگی، زبان اقتصادی، زبان سیاسی، زبان همدیگر رو صحبت میکنن و حتی اگر عمان و قطر هم با جمهوری اسلامی هم دست بشن، یک همچین کنوانسیونی به ضرر جمهوری اسلامی و به ضرر ایران خواهد بود، با عوارض یا بدون عوارض. ممنونم از هر دوی شما آقایون. غسان عاشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون و شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه از آنتاریو. ریک اسکات، سناتور جمهوریخواه، هم به فاکس نیوز گفته آمادگی دونالد ترامپ برای بمباران شدید ایران و اعمال محاصره دریایی حکومت ایران رو وادار کرد پای میز مذاکره بیاد. او گفته حالا خاورمیانه در وضعیت صلح‌آمیزتری قرار داره، اما الیزابت وارن، سناتور دموکرات، نگاه کاملا متفاوتی داره. بخشی از صحبتاشو بشنویم. Every time we hear one report out of
وضعیت جوریه که هرچی گزارش از جاهای مختلف میشنویم، 1 ساعت بعدش کلاً یه چیز دیگه میشنویم. دقیقاً همون هرج و مرج روزهای اوله. هیچکس هم نتونست درست توضیح بده که اصلاً چرا ما باید توی ایران بمب می‌ریختیم. پاسخ‌ها ساعتی، گاهی حتی دقیقه‌ای عوض می‌شد. مسئولین هم هر کدوم یه حرف متفاوت می‌زدن. حالا هم دقیقاً همون وضعیت آشفته است. خیلی مهمه که این جنگ تموم بشه، اما دونالد ترامپ باید بابت کاری که کرده جوابگو باشه. همکارم مرضی حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضی، خب در مورد کسی مثل سناتور وارن اگر حرفی در حمایت از آقای ترامپ میزد غریب و عجیب بود، اما در روزهای گذشته شنیدیم که بعضی از حامیان و طرفداران سنتی آقای ترامپ هم نقاط اختلافی داشتن در مورد این تفاهم نامه. به نظر میرسه که اما کاخ سفید به اشکال مختلف از فرستادن خود آقای ترامپ به کنگره گرفته تا جلسات خصوصی و حضوری با بعضی از قانونگذاران با چهره‌ای مثل استیو ویتکاف و حتی جی دی ونس سعی میکنن که حداقل هم حزبی‌های خودشون رو متقاعد بکنن که این تفاهم نامه خوبیه. اونم نه با روش مسالمت‌آمیز. گویا این ترامپ دیروز که اومده اینجا در کنگره آمریکا رسما صداش رو انداخته توی سرش با داد و بیداد و حتی فحاشی فرداد. این قانونگذارای جمهوری‌ها رو مجبور کرد تا ساعت 10 شب، نصف شب، یعنی دیر وقت دیروز، بمونن در کنگره آمریکا، برن دوباره رأی بدن که بگم با ادامه جنگ در ایران مخالفتی ندارن. یعنی الان رسما در شرایطی که ما داریم صحبت می‌کنیم قطعنامه پایان جنگ در ایران پس گرفته شده که اصلا این خود تصویبش هم تاریخی هست. این پس گرفته شدنش هم تاریخی است. اصلا یک داستانی هست اینجا در کنگره. جلسه دیروز بسیار مهم بوده و نکات بسیار مهمی داره. داخل جلسه گویا این سناتور کسیدی سر ترامپ داد میزنه، حداقل خودش اینطوری ادعا میکنه. میگه من داد زدم سر ترامپ، گفتم چرا جنگ ایران که قرار بود 4 هفته‌ای تمام بشه انقدر طولانی بشه. میگه ترامپ بلندتر داد زده. اولا که بهش گفته دیوانه به گزارش مطبوعات و بهش هم گفته برو رأی تو پس بگیر، مسالمتاً به شما ربطی نداره. و وقتی هم که ترامپ از جلسه اومد بیرون خطاب به خبرنگارا هم همینطوری گفت. بعد از یک دعوای بسیار گسترده گفت جلسه خوبی بود، اگرچه از یک دو نفرشون اصلا خوشم نمیاد و جلسه‌ای که تماما در مورد ایران بود. من دیشب خونه بودم، حدوداً ساعت 9 و 10 شب بود که این رأیگیری برگزار شد و این رأی پس گرفته شده. از آقای کسیدی پرسیدن چرا رأی تو پس گرفتی؟ میگن ترامپ گفته دیوانه. جلسه چطور بود؟ گفت آره دعوا شد، دعوا مثل دعوای حیات مدرسه ها بود. میگفت وسط جلسه من به ویتکاف تکست دادم، ویتکاف هم اونجا بود. بهش گفتم من مشکلی ندارم شما جنگتون رو تو ایران ادامه بدید، اما باید به من توضیح بدید چرا. میگفت ویتکاف به من گفت بیا کاخ سفید. میگفت بعد از جلسه من رفتم کاخ سفید، ویتکاف و جی دی ونس دوتای من رو نشوندن، به من توضیح دادم. وقتی که توضیح دادم من به این نتیجه رسیدم راست میگن. الان خوبیت نداره جلوی ایرانی‌ها ما پشت ترامپ رو خالی بکنیم. خلاصه رأیگیری کردن. اون دو نفری که از این قطعنامه پایان جنگ در ایران دفاع کرده بودن رأیشون رو پس گرفتن، رند پال و کسیدی، و الان ما در وضعیتی هستیم که کنگره آمریکا دیگه پشت ترامپ رو خالی نکرده. آخر شب ترامپ هم یک پستی منتشر کرد در شبکه اجتماعی خودش، گفت الان پیام به ایرانی‌ها رسانیده شد، یعنی ما هیچ مشکلی برای ادامه جنگ در ایران نداریم. اما این سوال ایجاد شد که چرا ترامپ این کارو کرد؟ ترامپ که اصلا میگه برای من مهم نیست کنگره آمریکا. بعد شخصا پاشد با تمام تیم ایرانش اومد در کنگره، این قطعنامه رو پس گرفت. آیا قرار هست دوباره به ایران حمله بکنه؟ مشخصا بسیار بیشتر از چیزی که ترامپ تظاهر میکنه جنگ ایران براش مهمه. اما نظر جمهوری‌خواها مهم هست. سناتور شیحی رو بشنویم چی میگه، مصاحبه‌ای که من باهاش داشتم. بارها گفتم که نمیخوام حتی $1 به اونها داده بشه. اگه قرار باشه به هر شکلی اجازه دسترسی به منابع مالی، چه از طریق آزادسازی دارایی‌های مسدود شده و چه درآمدهای نفتی داده بشه، باید سازوکارهای کنترلی مشخصی از سوی ما وجود داشته باشه. یعنی این پول در حساب امانی نگهداری بشه و ما کنترل کنیم که کجا خرج میشه و صرف خرید چه چیزهایی میشه. در هیچ شرایطی فکر نمی‌کنم دادن هر مقدار پول به اونها ایده خوبی باشه، چون از آنها برای خرید گلوله، بمب و کشتن آمریکایی‌ها استفاده خواهند کرد. با این احتساب، این قطعنامه‌ای که پس گرفته شده، اگرچه دموکرات‌ها میگن هیچ تغییری در وضعیت ایجاد نکرده و از نظر قانونی و حقوقی هم قطعنامه قبلی که تصویب شده رو لغو نمی‌کنه. به قول سناتور کین که میگه قطار از ایستگاه خارج شده. حالا هر چقدر هم که ترامپ بیاد اینجا داد و بیداد بکنه در کنگره، نمیتونه نظر اصلی رو عوض بکنه. بعد از اینکه ترامپ از کنگره آمریکا هم رفت، یک صورت حساب فرستاد برای کنگره آمریکا که تصویب کنید، پول جنگ رو بهمون بدید. صورت حساب مشخصا مبلغش حدوداً 67 میلیارد دلار فقط در مورد این جنگ هست که 21 میلیارد دلارش برای خرید جایگزینی مهمات جنگی هست و 300 میلیون دلارش هم برای امنیت سفارتخانه‌های آمریکا در منطقه در صورت وقوع دوباره جنگ توسط ایران. ممنونم از تو همکارم مرضی حسینی در کنگره.
رئیس مجلس شورای اسلامی به ادعای آمریکا درباره اختصاص دارایی‌های آزاد شده ایران برای خرید محصولات کشاورزی آمریکایی واکنش نشون داده و اون رو دروغ خونده. محمد باقر قالیباف گفته تنها محصولی که جمهوری اسلامی از آمریکا برداشت کرده دهه‌ها بی‌اعتمادی بوده. او در ادامه گفته ایالات متحده به جای عمل به تعهداتش فقط سویای تراریخته، وعده‌های عمل نشده و حرف‌های بی‌ارزش صادر می‌کنه. مارکو روبیو هم در بخش دیگری از صحبتاش در بحرین گفته اگر جمهوری اسلامی به تعهداتش در تفاهم‌نامه پایبند نمونه، ترامپ گزینه‌های متعددی در اختیار داره. وزیر خارجه آمریکا تاکید کرده که با کشورهای حاشیه خلیج فارس درباره ایجاد صندوق بازسازی ایران گفتگو نکرده و تاکنون هیچ پولی هم به ایران منتقل نشده. در مورد مسئله تأمین مالی که ایران انجام میده، اگر ایران استفاده کنه از تأمین مالی نیابتی ها، خب پس این توافق اجرا نخواهد کرد و کار نمیکنه. مسئله نیست. اون تنها چیزی که اونا دارن اینه که برای 60 روز فقط این معافیت ها رو دریافت کردن که یک شانسی داده بشه برای اینکه این مذاکرات به پیش بره، ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. و گفتم دوباره میگم اگر ایران میخواد توافق خوب و واقعی داشته باشه، ایالات متحده آماده است که این کار انجام بده و پرزیدنت هم اینو میدونه و اگر این کار نکنن، پرزیدنت گزینه‌های خودش رو داره برای اینکه تصمیمات بعدی خودش رو بگیره. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا، به ما پیوسته. آقای برزگر، هرچی جلو میریم الان روشن‌تر میشه که بخش بزرگی از این وعده‌های آمریکا خیلی شرط و شروط داره. مثلا حتی همین آزادسازی پول‌های ایران حرف از اینه که باید محصولات کشاورزی آمریکایی رو خرید بکنن. چقدر واقعا هضم چنین چیزی برای به خصوص اون بدنه تندروتر سپاه پاسداران امکان پذیر هست و آیا به نظرتون چهره‌ای مثل قالیباف میتونن این رو به بیسشون بفروشن در داخل ایران؟ با سلام به شما و بینندگان محترم شما. ببینید واقعا از همون ابتدا هم مشخص بود، مطرح شده بود که چون این یادداشت تفاهمی نمیتونه انبوه مشکلاتی رو که جمهوری اسلامی با کشورهای همسایه، با آمریکا و کلا با جهان به ویژه بعد از بستن تنگی هرمز و در نتیجه بالا رفتن قیمت نفت ایجاد کرده حل بکنه. قبل از اون این مشکلات به جای خودش باقی بود. مسئله به جز برنامه هسته‌ای، برنامه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی و همینطور مسئله گروه‌های نیابتی که از همون ابتدا جزو شروط و دلایل شروع جنگ بودن، اگرچه در یادداشت تفاهم این دو مورد اخیر مورد توجه قرار نگرفتن، اما معناش این نبود که فراموش شدن. در همین بیانیه مشترکی که شورای همکاری کشورهای حاشیه خلیج فارس و آمریکا بعد از سفر مارکو روبیو منتشر کردن، به طور مشخص علاوه بر مسئله هسته‌ای و نگرانی کشورهای منطقه از برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی، مجدداً به این دو موضوع، یعنی برنامه موشک‌های هسته‌ای و حمایت از گروه‌های نیابتی مطرح شده. اینها مواردی بود که جمهوری اسلامی به عنوان پیروزی خودش و دستاوردهای خودش در واقع مطرح می‌کرد، اما الان داره آشکار میشه که اساساً چنین اتفاقی نیفتاده. حتی اگر واشنگتن چنین امری رو بپذیره، نه فقط اسرائیل بلکه کشورهای منطقه هم که در جریان جنگ در واقع شاهد بودند که هم نیروهای نیابتی و هم برنامه موشکی چگونه موجودیت اونها رو میتونه به خطر بیاندازه، از کنار این مسائل به سادگی عبور نخواهند کرد. در مورد مشابه‌های اقتصادی هم دقیقاً این هست. شاید تنها چیزی که در عمل فعلا تحقق پیدا کرده یکی برداشتن محاصره دریایی است که خب باعث میشه که مخصوصاً کالاهای اساسی وارد ایران بشه و دوم لغو یا تعلیق 60 روزه فروش نفت و محصولات نفتی ایران. این تنها دستاوردی بوده که در واقع اون هم روبیو و دیگر مقام‌های جمهوری اسلامی، حتی ونس که طرفدار این مذاکرات هست، به روشنی گفتند که موقت هست و بعد از اون هر اقدامی بستگی به رفتار جمهوری اسلامی خواهد داشت. رفتار جمهوری اسلامی هم عملاً نشون میده که چون این امری در واقع بسیار بسیار پرخطر هست، به ویژه با حمله‌ای که امروز به یک کشتی باری در نزدیکی عمان انجام دادن، مجددا شک و تردیدها در این زمینه افزایش پیدا خواهد. اما در مورد این
که در داخل جمهوری اسلامی نیروهای تندرو چه خواهند کرد، تلقی من این هستش که اونها دست بالا رو در شرایط فعلی ندارن. وضعیتی که جمهوری اسلامی به ویژه از نظر اقتصادی بعد از آسیب‌های بزرگی که در جریان جنگ وارد شده و همینطور وضعیتی که بعد از کشتار فاجعه آمیز دی ماه بین مردم و جمهوری اسلامی پدید اومده، اونها رو در موقعیت بسیار دشواری قرار داده. مخالفت خوانی‌ها بخشی از همون روندی است که جمهوری اسلامی به ویژه در دوران رهبری علی خامنه‌ای به اون عادت کرده، خو گرفتن و سعی می‌کنند از این نوع در واقع نمایش‌ها برای به عنوان یک ابزار فشار در مذاکرات با آمریکا استفاده بکنند. وگرنه آنچه که ما شاهد بودیم در مورد همین پذیرش یادداشت تفاهم در شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی، همه فرماندهان نظامی به اون رأی مثبت دادن و مقامات دیگر هم مثلا غلامعلی حداد عادل دارن سعی میکنن اون جمله منتسب به مجتبی خامنه‌ای که علل اصول نظر دیگری داشته رو تعدیل بکنن، طور دیگری تفسیر بکنن، به این معنا که در واقع مجتبی خامنه‌ای موافق مذاکره هست و این اجازه رو صادر کرده. در شرایط فعلی به نظر من جمهوری اسلامی به دنبال این هستش که بتونه این امتیازات رو بگیره، از جمله یکی در لبنان و یکی هم در واقع گرفتن مشوق‌های اقتصادی که اون هم البته همونطور که عرض کردم همه مشروط هست. به جز بحث تعلیق تحریم‌های نفتی، آزاد کردن دارایی‌های بلوکه شده ایران و همینطور اون صندوق 300 میلیارد دلاری، باز هم دیدیم که در همین بیانیه مشترک شورای همکاری خلیج فارس و آمریکا تاکید شده که مشروط خواهد بود و هر زمانی میتونه لغو بشه و تداوم اون کاملا بستگی به اقدامات و رفتارهای جمهوری اسلامی داره، از جمله حسن همجواری با کشورهای منطقه و قطع حمایت از گروه‌های نیابتی. بنابراین آنچه که امروز داره روشن میشه این هستش که جمهوری اسلامی دستاورد چندانی علیرغم تبلیغات اولیه نداشته و الان هم مذاکرات به گونه‌ای در واقع در وضعیتی قرار گرفته که حتی پاکستان اعلام کرده که توقف مذاکرات به معنای شکست گفتگوها نیست. بنابراین بخشی از اون مهلت 60 روزه به این شکل عملاً داره از دست میره بدون اینکه دو طرف پیشرفت چندانی کرده باشن. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. سازمان جهانی مبارزه با شکنجه در گزارش شاخص جهانی شکنجه ایران رو از پرخطرترین کشورهای جهان از نظر شکنجه، مسئولیت از مجازات و خشونت حکومتی خونده. این سازمان در گزارشش هشدار داده که تشدید سرکوب بعد از درگیری‌های نظامی پارسال خطر شکنجه، بدرفتاری، بازداشت خودسرانه و دیگر نقض‌های جدی حقوق بشر رو افزایش داده. این سازمان به مواردی مثل نهادینه بودن شکنجه در قوانین، آمار بالای اعدام‌ها، مجازات‌های مثل شلاق و قطع عضو، نبود سازوکار مستقل برای رسیدگی به شکایت قربانیان و خطر ویژه برای وکلا، روزنامه‌نگاران و اقلیت‌های قومی اشاره کرده. ایران همچنین از معدود کشورهایی که از زمان تصویب کنوانسیون منع شکنجه سازمان ملل هرگز به اون نپیوسته. رویا برومند، فعال حقوق بشر و مدیر اجرایی بنیاد عبدالرحمن برومند از فرانسه به ما پیوسته. خانم برومند، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. در بخشی از این گزارش اشاره میشه که شکنجه در ایران نهادینه شده. دقیقاً توصیف و معنی این چه هست؟ خیلی ممنون از دعوتتون. معنی این نهادینه شدن شکنجه و نظاممند بودن شکنجه این هست که در سازوکار عادی حکومت و در حکمرانی جمهوری اسلامی شکنجه جز وسایل عادیه، یعنی چیزی استثنایی نیست. یک اراده سیاسی برای اینکه مبارزه با شکنجه بشه نه تنها وجود نداره، بلکه یک قوه قضاییه‌ای که استقلال نداره و متکیه برای محکومیت‌هاش روی شکنجه اعتراف اجباری، در حقیقت زمینه شکنجه رو نه تنها آماده میکنه و تشویق میکنه، بلکه به هیچ وجه پاسخگو هم نمیکنه
افرادی که از شکنجه استفاده میکنن به خاطر اینکه مدارک و شواهد ندارن و بنابراین احتیاج دارن به شکنجه، احتیاج دارن به اعتراف متهمین برای اینکه مدارک و شواهد به عنوان مدرک و بیشتر، یعنی هیچ کشوری وقتی که شما حکومت قانون دارین نمیتونین فقط بر اساس یک شکنجه یک فردی بر علیه خودش یک نفر رو محکوم کنین. ولی در جمهوری اسلامی یا شما اگر نگاه کنید به یادبود امید و هزاران پرونده‌ای که در یادبود امید هست، استفاده از شکنجه به عنوان تنها مدرک به عنوان تنها مدرک بسیار بسیار مرسومه و به این دلیل این خیلی اهمیت داره که به هر حال یکی از بزرگترین سازمان‌های بین المللی مبارزه با شکنجه که با نهادهای غیر دولتی در سراسر جهان کار میکنه به یه سری نتایج رسیده که کجا باید فشار گذاشت برای اینکه ایران افرادی که از با شکنجه مبارزه میکنن اون افراد به هیچ وجه اجازه فعالیت پیدا نمی‌کنند و تنبیه هم میشن. همینطور که می‌بینید وکلا مرتب تنبیه میشن و اجازه مبارزه با شکنجه به اونها داده نمیشه. خیلی از کشورهایی که اشکال مختلفی از مجازات رو دارن که برای بخش بزرگی از دنیای آزاد شکنجه توصیف میشه، مثل شلاق زدن عموما در کشورهای مسلمان یا ترکه زدن در کشورهای مسلمان شرقی مثل سنگاپور و اندونزی و برونئی، یک میزانی هم بالاخره با جامعه جهانی تعامل دارن و بعضی اوقات فشارهای سازمانهای حقوق بشری، سازمانهای مشابه شما، سازمانهای جهانی بالاخره یه تاثیراتی روی زمین میتونه بذاره. ایران یک شرایط خاصی داره، بسیار کشور منزوی هست. در این شرایط برای اونهایی که درگیر هستند در داخل ایران، واقعا برای یافتن یک حقی، برای یافتن دادخواهی چه گزینه‌هایی وجود داره؟ ببینید، بله متاسفانه وضعیت ایران از این نظر که داخل کشور فعالان حقوق بشر نمیتونن با حکومت، با مجلس در این مورد تعامل کنن، خیلی مسئله رو مشکل‌تر میکنه و اتکای ما رو میذاره روی جامعه بین المللی و متاسفانه خب و البته که تنها کاری که ما به صورت مؤثر میتونیم بکنیم اینه که مستند کنیم، مخصوصا الان که شما می‌بینید در کادر اعتراضات دیما و اعتراضات قبل از اون حکومت اصرار داره که این اعتراضات رو، مسئولیت این اعتراضات رو اسرائیل و آمریکا معرفی بکنه و بنابراین تعداد افرادی که شکنجه میشن برای اینکه اعتراف کنن که از خارج به اونها پول داده شده یا دستور اعتراض داده شده خیلی زیاد هستن. بنابراین الان مستند کردن این موارد خیلی مهمه، تعریف کردن وقایع و اینکه دقیقاً چه شکنجه هایی شدن و خب البته ما اینها رو میبریم به سازمان ملل، به دولت ها، ولی متاسفانه وقتی که شما میبینید که دولت آمریکا با ایران مذاکره میکنه و تنها چیزی که مد نظرش نیست مسئله شکنجه و مسئله حقوق بشره، یا اروپا که برای مسائل هسته‌ای با ایران مذاکره کرد و باز آمریکا هم همینطور و این مسئله کاملا حاشیه‌ای بود، دست ما رو میبنده. یعنی پیامی که به ایران اینطوری داده میشه با این جور مذاکرات این هست که شما ما رو در خطر نینداز ولی با مردم خودت هر کاری میخوای بکن. این پیام واقعیه. حالا ممکنه که در موردش صحبت کنن، گاهی وقتا ابراز نگرانی از اعدام ها بکنن، ولی تا وقتی که مذاکرات با ایران، حقوق بشر که ایران بهش پایبند شده، یعنی با کنوانسیون حقوق سیاسی و مدنی تعهد کرده که شکنجه نکنه و میاد و میره و با کمیسیون حقوق بشر گزارش میده، مذاکره میکنه، این تعهدات رو باید جدی گرفت. اگر اینها جدی گرفته نشه وضعیت ما همینطور خواهد. مرسی.
ممنونم از شما رویا برومند، فعال حقوق بشر از فرانسه، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.